فرمایید. و اینم از جلیقه نازم، خیلی دوستش دارم، خیلی زیاد. سلام، چطورین؟ خوبین؟ چه خبرها؟ چی کارا میکنین؟ آقا امروز میخوام با تیکه پارچه هایی که دارم لباس بدوزم. خب بعد باید تیکه پارچه هم بهتون نشون بدم. از اون لباس قبلی که توی ویدیو قبلی دوخته بودم و هیچی واقعا نمونیه که خیلی کوچولومون و چون خیلی دوستش دارم و هم جنسن با هم، میخوام باهاشون یه دونه لباس کامل بدوزم. این پارچه ها همه با هم جنسن. اگه میخوای تیکه دوزی کنی خیلی قشنگ‌تره که پارچه‌هاتو هم جنس باشن، ولی اگه هم جنس هم نباشن بعد بذارید پیش هم که ببینید وقتی میذارید پیش هم خونی داره یا نه، رنگاشون، یا حالا یه اونی مثلا توش یه نخی داره تو خود پارچه که با اون پارچه بغلیه مچ میشه. اینا رو همه رو باید در نظر بگیرید، ولی اگه هم جنس باشن خیلی قشنگتر میشه. پارچه های خوردتون رو دور نریزید. این پارچه ها رو که میبینید خیلی خورده و اصلا هم نمیدونم میرسه یا نه. یه رنگ دیگه هم دارم که ترجیح دادم اونو با اینا قاطی نکنم، رنگ نئونیه، همین جنسه، ولی ترجیحم این بود که اینو با اینا قاطی نکنم. حالا نمیدونم شاید یهویی وسط کار قاطی کردم، حالا یا کم اومد یا چی. میخوام باهاش یه جلیقه بدوزم. اول میخواستم باهاش شلوارک بدوزم، بعد پشیمون شدم، گفتم که بهتره که جلیقه بدوزم، چون توی پینترست خیلی جلیقه تیکه دوزی شده زیاد هستش. چون از این پارچه یه متر خورده اینا دارم، شاید حالا مثلا با اضافه این پارچه شلوارک هم دوختم که مثلا بتونم باش ست کنم. من خودم اولین بارمه که میخوام تیکه دوزی کنم و هیچ پیشینه‌ای ندارم. نمیخوام خیلی چیز کنم، مثلا مرتب باشه تیکه ها پیش هم، چون اینا هر کدوم مثلا یکیش بلنده، یکیش کوتاهه، یکیش نازکه. به خاطر همین نمیخوام خیلی حالا یه جور باشه تیکه ها. بعضیا دیدید تیکه ها رو مثلا مستطیل فقط میبرن و اینطوری عمودی و افقی میذارن پیش هم. من دیگه میخوام اینطوری خیلی نامیزون و مرتب طور پیش هم دیگه نباشه، ببینم چطور میشه. پس با من همراه باشید تو این ویدیو، ببینیم که آخر ویدیو چطور میشه این جلیقه قشنگمون. رندوم دارم انتخاب میکنم میذارم.
این الگوی جلوی غمه که قرار باش 40 دقیقه بدوزم. حالا این تیکه پارچه هایی که درست کردیم رو میذاریم روش. از نظر قدی اندازه شده ولی پهلوهاش احتیاج داره که دیگه از این به بعدش رو سعی میکنم، چون پارچم خیلی کم مونده، سعی میکنم روی خود الگو در بیارم تیکه ها رو. 2 تا پایینش قهوه‌ای میدم و حالا شایدم اینو بالا دادم پایین ندادم، اینجا مثلا یا این وسط، اینو اینجا میدم یه ذره میزون تر میشه. یا صندوق میزنم که بدونم کجا قرار بدم. یه تیکای بعدی رو دونه دونه به خود الگو میذارم، بعد میبینم که مثلا کجا احتیاج داره اضافه میکنم. الگوی پشت، الگوی جلو. الگوی جلو رو میذاریم روش، بعدش 2 تا دورش رو میکشیم. خب من اینو دوختم، سرشونه هاشو با پهلوهاشو، اینو بپوشم تو تنم ببینید. البته که با این بلوزه هم مناسب نیست، ولی دیگه همین تنم بود، حال نشم عوض کنم. اینطوری شد، خیلی بامزه شد. ببینید چون توش لای چسبوندم برای اینکه یه ذره مستحکم‌تر وایس. اگر میخوای یه جور باشه که مثلا که پاییز و زمستون بتونید بپوشیدش، میتونید زیرش پشم شیشه بذارید که یه کوچولو حالا گرمم بکنه و با یه هودی چیزی خیلی قشنگ میشه، یا مثلا یه دورس خیلی شیک میشه به نظر من. ولی دیگه من زیرشو پشم شیشه ندادم. چه پشم شیشه بدید چه لایی بدید، باید یه آستری بدید، چون نماش قشنگ نمیشه دیگه، از این ور اینطوری دیده میشه. با اینکه یه کوچولو مثلا حالت ضخیم‌تر میشه، بالاخره دولا میشه دیگه در تابستون اینا، ولی من دوست دارم بیشتر حالت تمیز دوزی بشه، به خاطر همین اینو آستر دادم. آسترش هم باشید بهتون نشون بدم، از خودش همین الگوی خودش رو گذاشتم و رنگ کرم از این رنگش دادم. 2 تا قسمت جلو، یه دونه قسمت پشت که اینم همینطوریه. سرشونه ها و پهلوهاشو میدوزم. بعد از اینکه دوختم بهتون میگم چیکار کنید. دوردوزی اطرافش من چیکار کردم، چون این آستر رو وقتی میدوزیم میذاریم داخل این، بازم به خاطر اینکه خیلی میخوام تمیز دوزی بشه، برای دوردوزش یه حالت نوار اوریب دوزی میکنم. اینا رو برای نوار اوریبش میخواستم از رنگ کرم آسترش استفاده کنم، ولی دیگه واقعا پارچه نمون، چون دارم با اون پارچه شلوارک هم میدوزم. این تیکه پارچه مونده بود که میخواستم شلوارک بدوزم، دیگه هیچ پارچه‌ای نمون برام. به خاطر همین چیکار کردم ببینید،
از تمام این پارچه ها که مونده بود همه رو به عرض 6 و طول هر چقدر که بود، چون تیکه تیکه بودن دیگه پارچه هام، اینا رو بریدم و قراره اینا رو همه رو به هم دیگه بدوزم تا یه نوار اریب بشه برای خوده، که بتونم این لبه های کارم بدوزم. مثلا اینو به این وصل میکنم میدوزم، بعد این یه دونه از این میذارم میدوزم، اینطوری و این خودش نوار اریب میشه. بعد یه چیز دیگه که میخواستم بگم، گفتم اگه براتون سوال باشه که حالا الگوشو چیکار کنیم، میتونید از الگو آماده استفاده کنید. من از رو خود کاپشنم مثلا الگو برداشتم، تو یکی از کاپشنام. شما اگه مثلا یه لباسی دارید که دوست خوشتون میاد تو تنتون مثلا وای میسته، از اون بردارید، یا مثلا بیشتر کاپشن که چیزایی که، یا اگه جلیقه دارید که از رو جلیقه‌تون الگو بردارید، یا اگه ندارید از رو لباسایی که حلقه های گشادی دارن بردارید، چون جلیقه باید حلقه گشادی داشته باشه. کم کم بدوزیم و تموم میشه. دور تا دورش رو با سوزن فیکس میکنیم، دوختا رو دوختا قرار میدیم و فیکسش میکنیم که این تکون نخوره، که بعد میخوایم لب دوزیاشو انجام بدیم سر جاشون باشه. ما اینو کلا با سنجاق فیکسش کردیم، اینطوری شد. نواری که دوخته بودیم همه رو به هم دیگه از قسمت پشت میذاریم روی کار به فاصله 1 سانت، حالا همون قدری که میخواید پهنای نوار اریبتون باشه میذارید روی کار و از پشت لباسه و میدوزید. بعد که کامل دور تا دور دوختید برمیگردونید. حالا اونم بهتون نشون میدم، ولی یه دونه بگم بهتون که چرا باشم پشت کار، چون میخوام از رو دوخت برم، میخوام با دست کار کنم روشو. برمیگردونم اینطوری یه تا میزنم و از رو کوک میدم. حالا اینو بریم دور تا دورشو بدوزیم. با این نخهای ابریشمی رو کار مثل اینجا دور تا دورش رو کوک دوزی میکنم. از داخل میام و
شلوارکش هم دوختم. راستش اصلا قصدشو نداشتم که بخوام شبک استشو بدوزم، میخواستم از بقیه پارچه این کرم شلوارک بدوزم چون احتیاج داشتم، ولی یهویی به سرم زد که بذار ستش کنم، بذار کمرشو تیکه دوزی کنم، پایینشو نوار تیکه دوزی بدم و لبه های جیبشو، و اصلا نمیخواستم جیب بدم بهش، میخواستم این چیز ساده و راحت باشه که حالا تو خونه حوصله‌ام نداشتم که خیلی وقت بذارم براش. من کلا اینطوریم، میرم تو دلش یهویی کارو خیلی پیچیده میکنم و پیچیده‌اش کردم و اینطوری شد، ولی خیلی راضیم چون که دیگه میتونم توی مهمونی‌ها، حالا مهمونای دخترانه یا مثلا رفتیم مسافرت اینا، بتونم بپوشم با جلیقه‌اش. حالا جلیقه‌ش هم بهتون نشون میدم. اینطوری شد که خیلی دوستش دارم. حالا پایین کارم مثل خود پایین دور جلیقه که دوختم، پایین شلوارکم همین کارو کردم. از روی یکی از شلوارکان که تو تنم راحت بود الگو برداری کردم. دیگه اینکه وای خیلی گرمه، نیم ساعته دارم این فیلمو میگیرم، یا صدا بده یا موهام میخوره به میکروفون یا میکروفون یادم رفته یا از بیرون صدا میاد. همینطوری دارم عرق میکنم، چشمم گل موجه زده. ای خدا، همین الان از بیرون اومدم، رفته بودم اصلا بیرون دکتر. گفتم باید من این معرفیشو بگیرم تمام بشه که بتونم ویدیو ادیت کنم. خب حالا بسید با جلیقه‌اش بپوشم تا شما با جلیقه‌اش ببینید تو تنم چه شکلی میشه. همونطور که میبینید داخل جلیقه‌ش و آسترش رو از خود شلوارک دادم. این نخوره به این صدا میده، بذارم تو. بفرمایید. و اینم از جلیقه نازم، خیلی دوستش دارم، خیلی زیاد. این پشتشه و این هم جلوشه. پشت کارو بلندتر گرفتم من و اینم که جلوی کاره. راستش اصلا فکرشو نمی‌کردم که بخوام با خورده پارچه هام یه لباس کامل بدوزم. من همیشه خورده پارچه هامو نگه می‌دارم، ولی تا حالا نشده که مثلا با کلی خورده پارچه من یه لباس کامل بدوزم. خورده پارچه هامو حالا برای چی استفاده می‌کنم؟ مثلا برای مغزی یه لباسی که مغزی پیدا نمی‌کنم اون رنگ، خورده پارچه هامو میارم بیرون که بتونم مثلا به یه لباسم مغزی بدم، یا اینکه مثلا توی یکی از لباسام می‌خوام یه تیکه مثلا پارچه بیارم، یا مثلا یا یه جایشو یه رنگ دیگه بکنم. برای اینجور چیزا خیلی استفاده میکردم. ولی وقتی که از این پارچه دیدم خیلی رنگاشو دارم، چون تیکه دوزی میخواید بکنید، خیلی حالا اول فیلمم گفتم بهتون خیلی خوبه که از یه جنس باشه پارچه‌تون، مثلا یه جنس پارچه یا نخی یا حالا هرچی با رنگ و مثلا طرح‌های مختلف. که دیدم اینو دارم، از این جنس پارچه رنگ و طرح‌های مختلفشو دارم، گفتم که خیلی خوب میشه که حالا من که تا حالا این کارو نکردم یه تجربه برای خودم میشه و واقعا راضی بودم. راستش انقدر خوشم اومد دیگه، دوستم همش این کارو انجام بدم، همش تیکه دوزی کنم، هم پارچه‌هامو دور نمیریزم، یعنی از کوچیک‌ترین تیکه‌های پارچه‌ام استفاده میکنم. الان تو نگه داشتم باهاش میخوام دستکش چیزام بدوزم، دستکش آشپزخونم خراب شده، میخوام باهاشونم بدوزم. از کوچیک‌ترین تیکه‌های پارچه استفاده میشه، هدر نمیره دیگه اصلا پارچه دیگه. همین و این شد لوک نهایی لباسم. خیلی دوستش دارم. خیلی خوشحال شدم که تا آخر ویدیو نگاه کردید و سابسکرایب یادتون نره. لایک و کامنت هم حتما برای من بذارید تا انرژی بگیرم و ویدیوهای بیشتری براتون درست کنم. و اینم بدونید که تمام ویدیوهای من آموزشی و اینطوری خیاطی طور نیست. من خیلی ویدیوهای لایف استایل طوری بیشتر میذارم، یعنی بیشتر دارم لایف استایلمو نشون میدم تا اینکه بخوام خیاطی بهتون یاد بدم. ولی اگه چیزی مثلا خیلی ساده باشه و یا مثلا بدونم که ایده میتونید بگیرید، توی ویدیو میواجونم اون حالا آموزشو یا همون خیاطی یا هرچی که بخوام درست کنم. اگه بدونم که مثلا به درد شما میخوره حتما ازش ویدیو میگیرم دیگه. همین، امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و راضی باشید و بتونید استفاده کنید و برید از خورده پارچه‌هاتون هم استفاده کنید.